Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asad. Today we have another short story. If you love these parts, you can go on Learn Persian with Asad channel. On the playlist of the short stories, you can find lots of short stories in Persian or Farsi language and watch them. As you know, the Persian or Farsi short stories have 3 steps. Step 1 is to define and introducing the new words of the story. So let's start it. The first word is پشتکار. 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 Sometimes you see in literature they say پشتکار. پشتکار. But usually in spoken Persian we say پشتکار. استعداد. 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 Let's see these 2 words in a sentence. آیا پشتکار بهتر از استعداد است؟ آیا پشتکار بهتر از استعداد است؟ In spoken Persian, we can omit است and only said آیا پشتکار بهتر از استعداده؟ Here, means asked in spoken Persian. So what do you think? آیا پشتکار بهتر از استعداد است؟ The next word is مغرور شدن. مغرور شدن. مغرور شدن. شاگرد زرنگ به هوش خودش مغرور شده بود. شاگرد زرنگ به هوش خودش مغرور شده بود. I forgot the dot here. Okay. گندم. گندم. آفت. آفت. روزی آفت وحشتناکی به گندم‌های دهکده زد. روزی آفت وحشتناکی به گندم‌های دهکده زد. So usually آفت comes with the verb زدن. روزی آفت وحشتناکی به گندم‌های دهکده زد. داوطلب. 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 زرنگ ترین. زرنگ ترین. زرنگ ترین. ترین is a suffix that makes it like the smartest. The smartest. زرنگ smart. زرنگ ترین the smartest. زرنگ ترین شاگرد کلاس داوطلب شد. زرنگ ترین شاگرد کلاس داوطلب شد. مزارع. مزارع. مزارع is plural and means farms, fields. And مزرعه is a singular noun and means farm, field. مزرعه. از بین رفتن. از بین رفتن. از بین رفتن. It's a compound verb. سم روی مزارع پاشیدند و بعد از مدتی آفت گندم‌ها از رین رفت. سم روی مزارع پاشیدند و بعد از مدتی آفت گندم‌ها از بین رفت. The second step is that to read the story slowly. Let's start. The title is پشتکار بهتر از استعدادی است که به آن مغرور می‌شویم. در زمان قدیم دهکده ای بود که بیشترین محصول گندم را داشت. روزی آفت وحشتناکی به گندم‌های این
دهکده زد. معلم تنها مدرسه آن دهکده شاگردانش را صدا زد و به آنها گفت من دوستی دارم که در دهکده ای دیگر زندگی می کند. او راه از بین بردن این آفت را بلد است. باید یکی از شما را به همراه نمونه گندم آفت خورده پیش او بفرستم تا راه نجات از این مشکل را بیابد و ساختن سم آفت کش را به شما یاد بدهد. حالا چه کسی داوطلب انجام دادن این کار است؟ زرنگ ترین شاگرد کلاس گفت که من آنقدر باهوشم که می توانم سریع روش ساختن سم را یاد بگیرم و برگردم. من می روم. معلم قبول کرد، اما گفت من یکی از شاگردان معمولی کلاس را نیز همراه تو می فرستم تا تنها نباشی. مراقب او باش. آنها فردا صبح به سمت دهکده دیگر حرکت کردند و بعد از چند هفته برگشتند. همه منتظر بودند تا داستان را بشنوند و نحوه ساختن سم را یاد بگیرند. شاگرد زرنگ گفت که از ترکیب چند ماده ساده می توانیم سم را بسازیم و آفت را از بین ببریم و سپس چند ماده را با هم مخلوط کرد و روی مزارع پاشید. اما نه تنها آفتها از بین نرفتند، بلکه بیشتر شدند. این بار معلم شاگرد معمولی را صدا زد و خواست که هرچه به یاد دارد را بگوید. او کامل و دقیق مرحله به مرحله از تمیز بودن ظرف سم و اندازه دقیق مواد تا زمان آب ندادن به مزرعه را برایشان شرح داد. این بار سم را ساختند و روی مزرعه ها پاشیدند. بعد از مدتی آفت گندم ها از بین رفت. همه با تعجب از معلم سؤال کردند که چطور ممکن است که روش شاگرد زرنگ عمل نکرده باشد، اما شاگرد معمولی توانسته باشد روش درست را یاد بگیرد. معلم گفت شاگرد زرنگ به هوش خودش مغرور شده بود و به آموزش دوست من زیاد دقت نکرده است، چون فکر می کرده که با هوش زیاد خود می تواند از پس آن بر بیاید. اما شاگرد معمولی با دقت کافی و پشتکار زیاد توانست به خوبی سم آفتکش را یاد بگیرد.
Now the third step is to read the story faster. پشتکار بهتر از استعدادی است که به آن مغرور شویم. در زمان قدیم دهکده‌ای بود که بیشترین محصول گندم را داشت. روزی آفت وحشتناکی به گندم‌های این دهکده زد. معلم تنها مدرسه آن دهکده شاگردانش را صدا زد و به آنها گفت من دوستی دارم که در دهکده زندگی می کند. او راه از بین بردن این آفت را بلد است. باید یکی از شما را به همراه نمونه گندم آفت خورده پیش او بفرستم تا راه نجات از این مشکل را بیابد و ساختن سم آفتکش را به شما یاد بدهد. حالا چه کسی داوطلب انجام دادن این کار است؟ زرنگ ترین شاگرد کلاس گفت که من آنقدر باهوشم که می توانم سریع روش ساختن سم را یاد بگیرم و برگردم. من می روم. معلم قبول کرد اما گفت من یکی از شاگردان معمولی کلاس را نیز همراه تو می فرستم تا تنها نباشی. مراقب او باش. آنها فردا صبح به سمت دهکده دیگر حرکت کردند و بعد از چند هفته برگشتند. همه منتظر بودند تا داستان را بشنوند و نحوه ساختن سم را یاد بگیرند. شاگرد زرنگ گفت که از ترکیب چند ماده ساده می توانیم سم را بسازیم و آفت را از بین ببریم و سپس چند ماده را با هم مخلوط کرده و روی مزارع پاشید. اما نه تنها آفت‌ها از بین نرفتند بلکه بیشتر شدند. این بار معلم شاگرد معمولی را صدا زد و خواست که هرچه به یاد دارد را بگوید. او کامل و دقیق مرحله به مرحله از تمیز بودن ظرف سم و اندازه دقیق مواد تا زمان آب ندادن به مزرعه را برایشان شرح داد. این بار سم را ساختند و روی مزرعه ها پاشیدند. بعد از مدتی آفت گندم ها از بین رفت. همه با تعجب از معلم سوال کردند که چطور ممکن است که روش شاگرد زرنگ عمل نکرده باشد اما شاگرد معمولی توانسته باشد روش درست را یاد بگیرد. معلم گفت شاگرد زرنگ به هوش خودش مغرور شده بود و به آموزش دوست من زیاد دقت نکرده است چون فکر می کرده که با هوش زیاد خود می تواند از پس آن بر بیاید. اما شاگرد معمولی با دقت کافی و پشتکار زیاد توانست به خوبی سم آفتکش را یاد بگیرد. Well guys, that was the story of today. I hope you enjoyed a lot and also write for me your opinion. What do you think? پشتکار بهتره یا استعداد? I'm waiting for your answers and opinions. Okay, and if you want to support me, you can subscribe to Learn Persian with Asad channel and like the video. For supporting more, you can join on my Patreon account that you can find the link in the description. بوس به کلهاتون. I'm Asad. Thanks for watching. Love you. Bye.